Hello guys, my name is Reza. In this video, I review some common Farsi phrases to talk about blaming and refusing blaming. The phrases are from this book. تقصیر شماست. تقصیر شماست. تقصیر شماست. تقصیر اونه. تقصیر اونه. تقصیر اونه. اشتباه شماست. اشتباه شماست. اشتباه شماست. اشتباه تو بود. اشتباه تو بود. اشتباه تو بود. عقلت رو از دست دادی. عقلت رو از دست دادی. عقلتو از دست دادی. چی فکر کردی؟ چی فکر کردی؟ چی فکر کردی؟ خجالت نمی کشی؟ خجالت نمی کشی؟ خجالت نمی کشی؟ شرم نمی کنی؟ شرم نمی کنی؟ شرم نمی کنی؟ کارت درست نیست. کارت درست نیست. کارت درست نیست. این درست نیست. این درست نیست. این درست نیست. من مقصر نیستم. من مقصر نیستم. من مقصر نیستم. تقصیر من نیست. تقصیر من نیست. تقصیر من نیست. من این کار رو نکردم. من این کار رو نکردم. من این کار رو نکردم. اشتباه کردی. اشتباه کردی. من نبودم. اشتباه کردی. من نبودم. اشتباه کردی. من نبودم. چرا من شرمنده باشم؟ چرا من شرمنده باشم؟ چرا من شرمنده باشم؟ Thank you for watching this video.